Salut, comment ça va? J'espère que vous allez hyper bien et en forme. سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه و رو فرم باشید. در این ویدیو قرار ادامه ویدیو قبلی در مورد گرامر سوبژانتیف یعنی وجه التزامی رو با هم دیگه کار کنیم. الان بچه اگر اینکه قصد داریم تو آزمون شرکت کنیم و به یک به بالا میخوایم و یا قصد دارید که کلا فرانسه‌تون درست‌تر و فرانسوی تر بشه، n'hésitez pas à apprendre le subjonctif, c'est hyper important, c'est très essentiel et les Français l'utilisent fréquemment و فرانسوی ها خیلی زیاد از سوبژانتیف استفاده میکنن و خواهید یافت vous allez trouver que ce serait très sympa d'apprendre et utiliser le subjonctif en parlant. Vous allez me dire, d'accord? خب بچه توی سوبژانتیف همینطور که در ویدیو قبلی که ویدیو اول این نوع گرامر بود گفتیم سوبژانتیف یه زمان نیست، سوبژانتیف یه وجه، یه حالته، مثل زمان خبری که یه وجه، یه حالته که تقسیم میشه به زمان حال، آینده و گذشته. سوبژانتیف هم همچنین یک وجه، یه حالتیه که خودش زمان حال داره و گذشته. خب بریم ببینیم اصلا سوبژانتیف باقی کاربردهاش اصلا چی هست. Bienvenue dans une autre vidéo, la suite de subjonctif. Les emplois du subjonctif بچه ها. Alors بچه ها این کاربردی که اول میخوام بهش اشاره کنم، بچه ها اگه بتونید این دوتا جمله رو بچه ها تو ذهنتون بسپارید، دیژره کنید، انالیز کنید تا بتونید همینو کاملا با فهم و درک کامل استفاده کنید و بتونید جملات و حالتهای دیگر رو تو همین رامپلاسه کنید، جایگزین کنید. Ce serait parfait. Donc, vous êtes prêts? On y va. بریم بچه ها. ببینید تو جمله اول دوم ببینید میگه je cherche une femme qui connaisse l'anglais, le français et le japonais. Je cherche une femme. دنبال یه خانمی میگردم که بلد باشه، آشنایی داشته باشه با انگلیسی، فرانسه و ژاپنی. آیا من مطمئنم که این خانم هست؟ نه، مطمئن نیستم. دنبالش دارم میگردم. Je cherche une femme qui کسی که connaisse. بچه‌ها ببینید اینجا چی نوشته. Il peut être employé après un pronom relatif. pronom relatif ها میدونیم چیه، توی ویدیو بهش پرداختیم. کی که اینجا کی میتونه il peut être استفاده بشه بعد از après un pronom relatif یعنی کی quand on n'est pas sûr de l'existence réelle de la chose ou de la personne dont on parle. وقتی که مطمئن نیستیم از وجود واقعی اون شخص یا اون چیزی که داریم ازش صحبت میکنیم. من دنبال یه خانم میگردم که اینا رو بلد باشه، بدونه. Je ne suis pas sûre de l'existence de cette femme. مطمئن نیستم همچین خانمی وجود داره. d'accord؟ واقعی نیست. پس بعد از کی، پرونوم کی، من میتونم وربمو چیکار کنم؟ وربم میتونم سوبژانتیف استفاده کنم. دنبال یه خانومی میگردم که کی کنس فعل connaître à la forme subjonctive، در فرم سوبژانتیف. خب حالا میتونیم بگیم من دنبال کی میگردم. هر چیزی رو میتونیم جایگزینش کنید تو این کنتکست معنایی. خب deuxième exemple, on y va. J'aimerais trouver un assistant sur qui je puisse compter. J'aimerais trouver un assistant. دوست دارم که پیدا کنم یک آسیستان و یک دستیاری که روش بتونم حساب کنم. sur qui je puisse compter. compter ça veut dire count on somebody. روش حساب کنم. Je puisse c'est le verbe à la forme subjonctive. فعلیه که فرمش سوبژانتیفه و فعل چیه؟ pouvoir، توانستن. که تو ویدیو قبلی به
فعلای رگولیه، فعلای واقع‌داری غیر در فرم سوبژانتیو پرداختیم که میتونید برید و این ویدیو رو ببینید، دقیقا ویدیو قبلیشه. خب حالا میگه دوست دارم یه اسیستان یا مشاور، یک دستیار رو پیدا کنم که بتونم روش حساب کنم. ان اسیستان سور کی، بازم پرونام کی داریم، پرونام رولاتیف در حقیقت، و بعد وربش چی اومده؟ سوبژانتیو. سور کی je puisse compter، سور کی روش، روی اون شخص، je puisse من بتونم حساب کنم، من بتونم روش حساب کنم. اینجا هم من نمیدونم آیا اون شخص واقعا وجود داره یا نه، همچین کسی وجود داره اصلا، حالا دنبالش میگردیم، شد نشد چه بعد. دکار این شد توی این ویدیو اولین کاربرد سوبژانتیو که چقدر قشنگه بچه ها. یعنی واقعا بچه ها موقعی صحبت کردم تو کلاس، موقع امتحان میتره کنید بچه ها، میتره کنید و میدرخشید و حالتون خوب میشه، به خودتون افتخار میکنید. Moi aussi, je serai fier de vous. Deuxième emploi. Il peut être employé après certaines conjonctions exprimant. میتونه بعد از برخی کنجونکسیون ها بیاد. کدوم کنجونکسیون ها؟ مثل کنجونکسیون های زمانی، مثل jusqu'à ce que تا وقتی که، en attendant que همینطوری که منتظرم. Je répète jusqu'à ce que en attendant que. خب میبینید این ایموجی رو، منتظره، تا وقتی که منتظرم، پس میتونم در این حالتم سوبژانتیو استفاده کنم. Exemple, voyons deux exemples. On attendra jusqu'à ce que tu reviennes. On attendra jusqu'à ce que tu reviennes. ما منتظر خواهیم موند تا وقتی که تو دوباره برگردی. On attendra فعل attendre futur simple گذشته ساده، آینده ساده است. Jusqu'à ce que, until تو انگلیسی، jusqu'à ce que tu reviennes. Revienne c'est le verbe revenir. فعل revenir دوباره آمدن در فرم سوبژانتیو. Revienne. Deuxième exemple, ma mère me chantait des chansons jusqu'à ce que je m'endorme. Très beau. Ma mère me chantait des chansons jusqu'à ce que تا وقتی که je m'endorme. s'endormir یعنی خوابم ببره، fall asleep کنم، خوابم ببره، و فرمش چیه؟ سوبژانتیو. Ma mère me chantait میخوند، همیشه برام آواز میخوند، شعر میخوند، me chantait des chansons jusqu'à ce que je m'endorme. اوکی دیدید بچه ها، پس بعد از après jusqu'à ce que, en attendant que تا وقتی که، تا منتظرم، تا وقتی منتظر تو هستم. خب سومین کاربرد بعد از یک سری کنجونکسیون ها میتونه برای کنجونکسیون های بیت بیاد، یا بیت دو تا پرونانسیاسیون درسته، یعنی چی؟ یعنی هدف، مثل pour que afin que. Pour que afin que. Exemple, je lui dis la vérité pour qu'il puisse décider décemment. Je lui dis la vérité pour qu'il puisse décider décemment. من بهش واقعیت رو گفتم برای اینکه بتونه اونطور که باید، بتونه puisse décider کن، تصمیم بگیره اونطور که باید، décemment طور که واقعا باید انجام بشه. pour que برای اینکه بعدش یه جمله کامل که فعلش سوبژانتیوه. Deuxième exemple, le monde fait tout afin que tu puisses atteindre tes objectifs. Je répète, c'est une très belle phrase, جمله خیلی قشنگه. Le monde fait tout همه کار رو انجام میده، tout all everything همه چیز رو انجام میده، afin que برای این هدف که
که چی؟ یه جمله کامل. برای اینکه afin que pour que tu puisses atteindre دست پیدا کنی به objectif هات، به but هات، به هدف هات. البته il faut sauter le pas hein. باید قدم در راه گذاشت. il faut travailler bien sûr. می‌بینید بچه‌ها تو این قسمت ما یاد گرفتیم بعد از jusqu'à ce que تا وقتی که en attendant que pour que جمله کامل afin que برای این هدف برای این مقصود که جمله کامل فعلش خواهد بود سوبژانتیو. این میشه اینطوری حفظ نکنید. ببین مثال رو ببین جمله رو نگاه کن. le monde fait tout کی جمله اول سوژه‌اش چیه؟ le monde. جمله دوم tu. le monde fait tout pour que tu puisses atteindre tes objectifs. یا جمله اول je جمله اول منم je lui dis la vérité pour qu'il. جمله دوم فاعلی که یه کسی دیگه است pour qu'il puisse décider de ça. ما دوتا همیشه برای سوبژانتیو عموما در قسمت اول جمله اول یعنی اون پارت اول جمله و پارت دوم جمله سوژه‌هاش و فاعلاش فرق میکنن. خب بچه کندیسیون قطعا بعد کندیسیون آوردن یه شرط شما سوبژانتیو استفاده میکنید. بعد از چی؟ par exemple بعد از à condition que pourvu que رو بهتون توصیه میکنم در متن‌ها و در صحبت‌ها یه ذره فرمل‌تر استفاده کنید، مخصوصا در اکسپرسیون اکریتتون جادو میکنه. حتی میتونید در زمان صحبت هم استفاده کنید ولی خب فامیلیه نیست اصلا. فامیلیه سطح زبان دوستانه اصلا نیست. ببین nous partirons à condition qu'il y ait de la place dans l'avion. Nous partirons à condition qu'il y ait de la place dans l'avion. ما میریم partir میکنیم partir خواهیم کرد حرکت خواهیم کرد به شرطی که جا باشه تو هواپیما. à condition que à condition qu'il y ait il y a avoir میشه il y ait de la place جا باشه dans l'avion. Je répète. Nous partirons à condition qu'il y ait de la place dans l'avion. اگه جا باشه اگه جا باشه به شرط اینکه جا باشه ما میریم حرکت خواهیم کرد. خب je te prête ce livre pourvu que tu me le rendes rapidement. Je te prête le verbe prêter یعنی قرض دادن accent circonflexe. Je te prête ce livre pourvu que برای به شرط اینکه pourvu que tu me به من اون le rendre le به چی برمیگرده؟ به livre به کتاب برگردونی rapidement. Pourvu que tu me le rendes rapidement. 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 Tu me le rendes subjonctif فعلش rendre هست rapidement. به شرط اینکه بهم زود برگردونی زود برگردونی. Je te prête ce livre pour que tu me le rendes rapidement. خب این هم برای شرط و شروطی که میخوام برای کسی بذارید و یه جمله کامل بعدش بگید. برای کنسسیون ها هرچند که اینطوری باش bien que quoi que sans que ou que qui que on y va یعنی چی؟ c'est mon ami bien qu'il ait beaucoup de défauts. این دوست منه هرچند که پر از یه عالمه ایراد داره. défaut یعنی des adjectifs des caractéristiques négatifs خصوصیات منفی داره. défaut مخالف کلیته است. کلیته یعنی خاصه ویژگی‌های خوب و défaut c'est le contraire c'est l'opposite مخالفشه. دوستمه هرچند که خب بالاخره خصوصیات منفی هم داره ولی بازم دوستمه.
با همه اینها c'est mon ami bien que هرچند که bien qu'il ait beaucoup de défauts bien que il a bien qu'il ait beaucoup de défauts quoi qu'il fasse beau j'ai aucun envie de sortir quoi qu'il fasse beau quoi que ببینید quoi que یک کلمه است quoi qu'il fasse beau اما bien que دو تا کلمه است quoique همون bien que هست نه هر چند که quoi qu'il fasse beau j'ai aucun envie de sortir j'ai pas envie de sortir هر چند هوا خوبه ولی من اصلا حالشو ندارم برم بیرون bien یا quoi اینجا با quoi است بچه‌ها quoi qu'il fasse beau j'ai pas envie de sortir quoi qu'il fasse beau il fait beau هوا خوبه بعد quoi que subjonctif میشه فعلش quoi qu'il fasse beau j'ai pas envie de sortir اصلا دلم نمیخواد برم بیرون حالا او که هر جایی که او که subjonctif جمله بعدش subjonctif او که لای elle se perd هر جایی بره گم میشه هر جایی او که یادتون باشه اکسان سیرکامفلکس داره به معنای جایی که او که لای ای c'est le verbe aller à la forme subjonctif فعل ال است در فرم subjonctif quoi que tu sois je te souhaite le meilleur ببخشید qui que tu sois حالا ببینید کدوم بیشتر به کارتون میاد از میونه اینا بیشتر استفاده میکنید هر کسی که باشی برات بهترین ها رو آرزو میکنم qui que tu sois il faut être poli هر کی باشی باید مؤدب باشی qui que tu sois il faut être poli il faut être sympa je te souhaite le meilleur برات بهترین ها رو آرزو میکنم کی که همه که ها رو پایه دارم بچه ها اون که خب حالا بدون اینکه وقتی خواستید برای بدون اینکه و بعد یه جمله بگی یعنی بعد که یه جمله میاد جمله کامل بعدش subjonctif ils sont partis sans que leurs parents le sachent ils sont partis اونا رفتن بدون اینکه والدینشون بدونن ils sont partis sans que leurs parents le sachent این قضیه رو بدونن sache c'est le verbe savoir ils sont partis sans que leurs parents le sachent یعنی اون قضیه رو بدونن قضیه چی؟ قضیه این که بچه‌هاشون رفتن sans que بدون اینکه leurs parents le sachent بدون اینکه بچه‌هاشون بدونن اوکی فکر میکنم تا اینجا کافی باشه نمیخوام خیلی شروع کنم براتون بچه‌ها je te jure je vous jure بهتون اطمینان میدم بچه‌ها این ویدیو رو نگاه کنید ویدیو قبلی رو که مقدمه این ویدیو هست فوق‌العاده است subjonctif عالیه خیلی از بچه‌ها میدونن subjonctif چیه ولی به کار نمیتونن ببرن بچه از چیزای کوچیک شروع کنید نخواهید همه رو یاد بگیرید و اینکه نمیتونید همه رو یه دفعه در زمان صحبت کردن به کار برید donc choisissez certains cas بعضی از کیس ها رو پیدا کنید et essayez d'en profiter essayez de les utiliser en parlant سعی کنید ازش توی صحبت کردن استفاده کنید تو ویدیو قبلی هم چند تا مورد از subjonctif گفتیم اینایی که سعی کردم تو ویدیو قبلی و الان بهتون میگم پر استفاده ترین هست مثلا توی ویدیو قبلی خوبه که اینطوریه بده که اینطوریه جالبه که اینطوریه subjonctif خوشحالم که تو اینطوری ناراحتم که اون اینطوری دلسرد شدم که شما میبینید subjonctif و این ویدیو امیدوارم براتون خوب باشه موثر باشه dites-moi dans les commentaires si c'était bien si vous en profitez ازش استفاده کردید سودمند بود براتون حالشو بردید امیدوارم اینطوری باشه واقعا هدف من همینه
شب و روزتون خوش et à la prochaine vidéo. Salut!